یکی از اموری که خیلی در اسلام واجب است، در مذهب اهل بیت علیهم السلام بر آن تأکید ویژه وارد شده و در قرآن مجید و احادیث سید المرسلین صلی الله علیه و آله و احادیث اهل بیت طاهرین علیهم السلام روی این مطلب بسیار تأکید گردیده. آن بر والدین، نیکی به پدر و مادر، احسان به پدر و مادر، حرف شنوی از پدر و مادر و حرمت آزار و اذیت و رنج رساندن به پدر و مادر می باشد. ملاحظه کنید الله رب العزت در سوره اسراء، خداوند متعال پروردگار عالم در سوره اسراء آیه 23 و 24 این چنین می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، و قضى ربک الا تعبدوا الا ایاه. و خدای شما امر فرموده، پروردگار ما و شما امر کرده که بجز از او کسی دیگر را پرستش نکنید. بجز از خداوند متعال کسی دیگر را پرستش نکنید و هیچ کسی برای او هیچ گونه بخششی نیست که اگر او بجز از پروردگار عالم کسی دیگر را بپرستد. و بعد از پرستش پروردگار عالم آن چیزی که خدا امر فرموده و بالوالدین احسانا، و نسبت به پدر و مادر آدم باید نیکی کند. نسبت به پدر و مادر باید نیکی کند، نه تنها حق آنها را ضایع نکند، نه تنها اونها را نرنجاند، نه تنها این که بر اونها ظلم نکند، بر علاوه از اون برای اونها نیکی کند، احسان کند و نسبت به اونها رویه‌ای بسیار خوب داشته باشد. اما یبلغن عندك الكبر احدهما او کلاهما، اگر یکی از آن دو نفر یا هر دویشان، یا مادر شما یا پدر شما یا هر دو پدر و مادر شما به سن پیری رسید، خب در سن پیری اونها محتاج شما میشوند، در سن پیری شاید مریض حال باشند، در سن پیری شاید توقعات آدم که پیر می شود بعض وقتا ذهن آدم هم ساده می شود، زود آزرده می شود و یا یک توقعات بیجا می داشته باشد. خب در این صورت حالا اونها شاید یک کاری بکنن که باعث اذیت اولاد بشود، باعث رنجش خاطر اولاد بشود. اولاد باید چی کار بکند؟ فلا تقل لهما اف، شما در مقابل رنج و آزار آنها، اذیت آنها حق ندارید پیشانیتان را ترش بکنید. شما حق ندارید. اف کوچکترین کلمه هست. اف یعنی من ناراحت شدم. حق ندارید از ابراز ناراحتی بکنید. حالا چه برسد به این که چیغ بکشید، فریاد بکشید، دروازه را محکم بزنید، تلفن را قطع کنید، تلفن را جواب ندید. حتی حق ندارید بگید من ناراحت شدم. این پدر جان این حرفی که شما زدید مرا ناراحت کرده. حق ندارید این را بگویید. مادر جان این حرفی که تو زدی، این چیزی که شما کردی، من به شما گفتم شما مثلا فلان دوا را بخور، شما نخوردی. من به شما گفتم خب الان ساعت خواب شماست، شما نخوابیدی. شما خب این برای خودت خوبه. یک بار مثلا شما یک حرف نامورد بزنی که من ناراحت شدم، حق نداری حتی اظهار ناراحتی بکنی، ولو اونا پدر و مادر قصور مال اونا باشد، ولو این که تقصیر مال آنها باشد، ولو این که شما بر حقی. پدر مثلا یک کاری کرده، مادر یک کاری درست کرده، اما شما حق نداری. اونا هر چی که گفتن شما حق نداری که بله چیغ بکشی، فریاد بکشی، مثلا ظرف را بشکنی، پنجره را بشکنی، دروازه را محکم بزنی، یک چیز را بلند محکم بکنی، به زمین بزنی. یا اینا که خیلی مراتب بالاست. حتی حق نداری بگی من ناراحت شدم، من بله از کار شما من خسته شدم. این را هم حق نداری بگوی. ولا تنهرهما، و حق نگفتن به اونها نداری. این قرآن مجید کلام پروردگار عالمه. حق نداری به اونها بگی نه. مادر گفت که شما برو فلان جا، مادر گفت که شما اینجا به ما منزل ما بمان، شما حق نداری بگی نه من نمیخوام اینجا، من میرم جای دیگر. پدر گفت که شما مثلا فلان کار، شما حق نداری نبوی. بله. و حتی اگر اونها شما را زد، پدر و مادر شما را زد، شما حق نداری اونها را منع بکنی که نزن. خب
و قل لهما قولا کریما، و برای اینها کلام نیکو، فقط کلام نیکو، کلام خوبی، کلام زیبا. قربانت بشم، فدایت بشم، جانم به قربانت. شما چقدر انسان شریفی هستی، شما چقدر فرشته ای، شما چقدر بله بزرگواری، من قربانت بشم. ماشاءالله، چقدر ماشاءالله امروز شما خوشگل هستید، چقدر شما امروز صاحب هیبت هستید. ماشاءالله خداوند متعال به شما عمر با برکت داده. کلام های خوب، کلام های نیکو، کلام های پر از ادب، پر از احترام، پر از محبت. واخفض لهما، بعد آیه بعدی، واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. رحمت چیه؟ مهربانی. خب اینا را اول واژگانش را ببین. رحمت چی؟ مهربانی. خب جناح الذل، ذل چیه؟ ذل یعنی خودت را حقیر ببین. ذل چی؟ یعنی حقارت. شما حقیری، او عزیزه، پدر و مادر عزیز. جناح الذل چیه؟ پر بال دارد مرغ، درسته؟ مرغ بال دارد، پرنده بال دارد، پر دارد. این بال حقارت. واخفض لهما، اگر شما مرغ بودی، مثلا پرنده بودی، شما مرغابی بودی، مثلا پرهایت را به زمین هموار می‌کردی از روی چی؟ از روی حقارت. قرآن مجید می‌فرماید برای پدر و مادرت پرهای حقارتت را به زمین پهن کن. پرهای حقارت را جناح الذل، مانند این که شما یک پرنده ذلیلی هستی در پیش مالکت. پرهای حقارتت را، بالهای حقارتت را، که تو خودت را حقیر بدان، خودت را صغیر بدان، خودت را بی آبرو بدان، خودت را نوکر بدان، خودت را چاکر بدان، خودت را روسیاه ببین در پیش مادر پدر، ولو مادر و پدر فاجر باشند. این لازم نیست که پدر و مادر مثلا بسیار آدم با تقوا و آدم شریف باشه، نه، اصلا پدر و مادر فاجر، فاسق، کافر، مسیحی، نصرانی، مرتد، باز هم باید چیکار بکنیم؟ پرهای حقارت را، پرهای روسیاهی را، مانند یک پرنده بر روی زمین که هموار میکند، این چنین خودت را همچنین ذلیل بکن، خوار بکن. و این را از روی مهربانی، این که خودت را هم ذلیل میکنی، با مهربانی خودت را ذلیل بکن. این که خودت را پیش پدر و مادر کوچیک میکنی، روسیا میکنی، حقیر میکنی، نه اینکه با تکبر، نه اینکه با غرور، نه با سرگردن کشی، نه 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 نه، با مهربانی، با لبخند، با قربان صدقه شدن، با چی؟ با فدا شدن. خب و قل، و پیش خدام دعا کن، برای اونا دعا کن همیشه، رب ارحمهما، پروردگارا اون دوتا را ببخش، اون دوتا را مهرورز، بر اونها نعمتت را ارزانی بدار، کما ربیانی صغیرا، همانطوری که من کوچیک بودم، ناتوان بودم، بله خشتکم را زرد میکردم، نمیتونستم غذا بخورم، اینها مرا تر و خشک میکردن، شبها مریض میبود، مادرم مرا در اون حال مریضی به سینه میچسباند، شب تا صبح راه میرفت، مریض میشدم، پدر با چه سختی مرا پیش دکتر میبرد، دکتر نوبت نبود، بعد میرفت دکتر دیگر میرفت، تا مثلا شب بیمارستان میبرد. خلاصه پروردگارا، ایشون من لباس نداشتم، برایم لباس میخرید، پدر با چه مشکلاتی میرفت کار میکرد، مادر با چه مشکلاتی مثلا پول جمع میکرد که برای پسرم کفشی بخرم، برای پسرم کتابی بخرم، برای پسرم اسباب بازی بخرم، خودش گرسنه میماند، میگه غذا خوبه این برای بچه‌م باشد. خب پروردگار اینا به من خیلی مهربانی کردن، خدای تو هم به اونها رحم بکن. خب این را قرآن مجید فرموده.